بسم الله الرحمن الرحیم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. موضوع از مو گفتگوی یک عالم بزرگوار با شیطان است. واقعا از من قبل از اینکه بیان کنم این گفتگوی از عالم را کدی شیطان و نصیحت های شیطان میخوایم که بیان کنم، این ما باید توجه داشته باشی که در تمام مراحل زندگی ما پروردگار عالم پناه بخواهی. خداوند متعال بگی تو رحم کو و مور از شر شیطان کسته حفظ کو، بسیار خطرناک است. لحظه به لحظه شیطان کسته مور بازی میده و وسوسه من دیل از مو میندازه و مو شما را گمراه مونه و ممکنه کسته مور در دره عمیق کسته پرتاب کنه و از بعد موبایل دیگه نتنی. داستان حاج علی قولی جوانی یکی از بزرگا بوده و این بزرگواری میگه یک روز که شیطان ما در یک بلندی کسته قرار گرفتم و خود دیدم که شیطان در یک بلندی قرار گرفتم، ریش خو کسته گیر شیطان کسته گرفتم و خوش آمد کردم شیطان را که حالی ما پیر شدم و ما پیرمرد هستم دیگه دست ما کار نگردی گمر وسوسه کسته مرا نکو. شیطان کسته طرف از ما توخ کد و گفت که طرفی تا توخ کو. ما طرفی تا که توخ کدم بسیار خطرناک دره بود و واقعا توخم کدم بیخی وحشت زده شدم و گفتم خدایا اگر بریزی دره ما گفتم چیه. شیطان گفت توخ کو در دیلی از ما ذره برابر مروت رحم وجود نداره. اگر از بسی از ما باشه ایمی علیم را گفت ما تو دمنیمزی دره کسته پرتاو مونم کسته خانای تو میده میده شونه، جسم تو ټوکره ټوکره شونه. لذا شیطان ای عالم را نصیحت مونه. بس اوقات دم توخ کنه که دمنی روایت هم ده شیطان هم نصیحت مونه. شیطان ای عالم را نصیحت مونه. چی نصیحت مونه؟ مگه توخ کو تا آخرین لحظه عمر مگه تو باید هوشیار باشی. ایره نگی که ما پیر شدم آل شیطان از ما کار نداره. نه زنی من امیک انسان جو که عمرش بڑاو شد ممکنه حرص و طمع و لالچ و دنیا پرستی حتی زیاد شونه. نمیتونی بگی که تمامی بزرگ پیرها د امام بارا مایا د صف اول نماز کس نمیخونه. نه زنی من ممکنه در امیک طرف پیری بوره د هوا و هوس گرفتار شونه، د شهوات گرفتار شونه و شهوات زیادتر شونه. لذا شیطان باید تا آخرین لحظه باید هوشیار باید باشی. و دیگه نصیحت مونه که هر چی مهلت داره برای خودت غنیمت بشمار. هر چقدر عمر تو باقی مونده، ممکنه تو 60 سال استی و خیال نی که ما زنده ممنوم این میر فرصت را کسته باید ایره غنیمت بشماری. که امام علی علیه السلام واقعا میگه که الفرصت تمر سر الصحابه خیال ما که فرصت را غنیمت خیال کو. مانند آور ولی است، مانند بادل ولی است که ما بس موره باید خیال کنی. و نفس المرء خطاه الى عجله و نفس انسان و سانس انسان لمحه به لمحه قدم به قدم به طرف موت که صدرو مورا باید توجه باید داشته باشی. اینها را کسته شیطان ای عالم را کسته نصیحت مونه و آخریشی که ما ای دو روایت را گفتم مو امیر سبق میگیری زنی من که مو از چنگال شیطان خود را حفظ نمیتنی. مو از وسوسه های شیطان خود را حفظ نمیتنی مگر اینکه مو پناه بخوای به ذات پروردگار عالم، از او کمک بخوای، از اهل بیت علیهم السلام کمک بخوای و امیتر ساعت خود هم باید مراقبه شدید از خود داشته باشی، محاسبه کنی از خود و مشارطه کسته کنی که انشاءالله در این سه اصطلاح که گفتم اینا را ما در خدمت شما بیان کردنی استم. به هر حال اصلی ترین چیز است از زنی من سروران عزیز که شما باید محاسبه کنی، محاسبه و از تمام قدر زیاد مراقب از خود خوب باشی. خداوند متعال عاقبت تمام از مورا بخیر کسته ختم کنه و شر شیطان مورا محفوظ بیله. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.